سومین موضوعی که در فصل اول ریاضی با اون کار داریم ماشین‌های ورودی و خروجی هستن. برای که دانش آموزان بهتر ماشین‌های ورودی و خروجی رو یاد بگیرن میتونیم یک دستگاه آب میوه‌گیری رو براشون مثال بزنیم که از یک طرف هویج رو وارد این دستگاه آب میوه‌گیری میکنیم و از طرف دیگه آب هویج تحویل میگیریم. یا یک کارخونه از یک طرف مواد اولیه مثل پنبه وارد این کارخونه میشه و از طرف دیگه پارچه هایی که با جنس پنبه هست از این کارخونه خارج میشه. در حقیقت ماشین های ورودی و خروجی همچین مثالی هستن که از یک طرف شکل یا عددی وارد میشه، روی اون عملیاتی صورت میگیره و از طرف دیگه یک عدد دیگه خارج میشه. خود کتاب با یک مثالی که سال قبل هم با اون آشنا بودن شروع کرده، ماشین محیطیاب. البته باید در نظر داشته باشیم که برای این مثال شکل‌هایی رو باید بذاریم که متساوی الاضلاع باشن، ضلع‌های مساوی داشته باشن، مثل لوزی، مربع، مثلث متساوی الاضلاع یا مثلا 8 ضلعی منظم. خود کتاب از مثلث متساوی الاضلاع شروع کرده که دوباره اگر دقت کنید میبینید من تمام مواردی رو که در کتاب با بازنمایی‌های مختلف هست روی تلق‌های شفاف نقاشی کشیدم و اونا رو پای تابلو نصب کردم. یا این دوتا شکل مثلث و دایره رو که اینجا میبینید در همون قسمت الگوها از این شکل‌ها استفاده کردیم. حالا در قسمت ماشین‌های ورودی و خروجی باز کاربرد دارن. شاید خیلی از معلم‌ها بگن که ما اینقدر زمان نداریم که بخوایم بشینیم همه اینا رو نقاشی کنیم، قیچی کنیم و بعد ازش استفاده کنیم. قبلا هم گفتم میتونیم از اولیاء علاقه‌مند و حتی خود دانش آموزان فعال این تقاضا رو بکنیم که برای درس بعدی ما این وسایل رو، این تلق شفاف در اختیار شما، اینم نمونه کار، برای ما این وسایل رو آماده کنید و بیارید. مطمئنا الان خودتون یه نگاه به این تابلو بندازین میبینید که خیلی جذابتر و شیرینتر هست درسی که با این وسایل داده میشه تا اینکه آموزگار بخواد با یک ماژیک معمولی این شکل‌ها و این بازنمایی‌ها رو بکشه. خود کتاب با یک مثلث متساوی الاضلاع شروع کرده. میگه فرض کنید اگر هر ضلع این مثلث 4 سانتی متر باشه و بعد وارد ماشین محیطیاب بشه، از اون طرف چه عددی خارج میشه؟ خب دانش آموز اینجا یاد گرفته پارسال که محیط مثلث متساوی الاضلاع یعنی اندازه یک ضلع ضرب در 3. پس اینجا اندازه یک ضلع 4 هست که باید ضرب در 3 بشه. پس اینجا می نویسه ضرب در 3. 4 3 تا 12. اینجا عدد 12 خارج میشه. ما حتی میتونیم این شکل‌ها رو کوچیک‌تر یا به شکل‌های مختلف درست کنیم. الان اینجا من یک 8 ضلعی منظم رو وصل میکنم. پس این عددها تغییر میکنه. این جمله هایی که اینجا نوشته شده و این شکل ها همگی با ماژیک معمولی هستن، ولی عددها و جمله هایی رو که میخوایم پاک کنیم با ماژیک وایت بورد می نویسیم. اینجا یک 8 ضلعی منظم رو چسبوندم و میگم که فرض کنید اندازه هر ضلع اون 2 سانتی متر هست. وقتی وارد ماشین محیطیاب میشه چه عددی رو به ما میده؟ دانش آموز میگه اندازه یک ضلع ضرب در تعداد اضلاع یعنی ضرب در 8. 2 8 16. اینجا عدد 16 خارج میشه از ماشین محیطیاب. یا اینجا همون ابرهایی هست که در خود کتاب کشیده شده و یادآوری درس پارسال هست. منتها پارسال بیشتر ماشین‌های ورودی و خروجی جمع و منها رو داشتن. امسال تقسیم و ضرب هم به اون اضافه میشه و همچنین ترکیبی. این طرف عدد 7 رو 15 رو میدیم چون تقسیم هست.
عدد 15 رو میدیم، میگیم تقسیم بر 3. دانش آموزا باید سریع حساب کنن که از اون طرف چه عددی خارج میشه. 15 تقسیم بر 3 5. بعضی موقع ها برعکس این رو کار میکنیم، خروجی رو میدیم، عملیاتی هم که باید توی ماشین اتفاق بیفته به دانش آموز میدیم، میگیم پس ورودی اون چه عددی بوده. دانش آموز اینجا باید دیگه حساب کنه که چه عددی تقسیم بر 3 شده و شده 5. اینجا میتونه با حذف حالتهای نامطلوب یا هر روش دیگه‌ای که به ذهنش میرسه به عدد 15 که ورودی این ماشین هست برسه. یا اینجا ماشین‌های ورودی و خروجی ترکیبی رو می‌بینیم که یک ستون به ما داده و ستون دوم رو که خروجی هست از ما میخواد، ولی اینجا 2 تا اتفاق، 2 تا عملیات صورت میگیره. به ما میدن 20 35 45 تقسیم بر 5 به علاوه 2. حالا چه خروجی های به ما میده؟ یا ممکنه یکی از خروجی ها رو بده و بعد ورودیش رو از ما بخواد، فرق نمیکنه. دانش آموز میاد انجام میده 20 تقسیم بر 5 4 به علاوه 2 6. اینجا باید دقت کنه که هر ورودی خروجیش باید روبروی خودش باشه. 35 تقسیم بر 5 7 به علاوه 2 میشه 9. 45 تقسیم بر 5 میشه 9 به علاوه 2 میشه 11. یا ممکنه نه این خروجی رو بده و بگه ورودیش رو پیدا کنید. باز دانش آموز از راهبردهای مختلف میتونه کمک بگیره، مثل راهبرد حذف حالتهای نامطلوب. چه عددی تقسیم بر 5 شده، بعد جوابش به علاوه 2 شده که شده 9، که بعد دانش آموز با اون راه حل هایی که داره و کارش رو انجام میده به عدد 35 میرسه. یا در اینجا میبینیم که شکلی رو به ما داده، ورودی ماشین هست و باید روی اون یک عملیاتی رو انجام بده، ضرب در 3. ببینه خروجیش چی میشه. میگه اینجا مثلث آبی یه دونه دارم، وقتی ضرب در 3 میشه پس میشه 3 تا مثلث آبی، 1 2 و 3. دایره قرمز یه دونه دارم، وقتی ضرب در 3 میشه یعنی 3 تا دایره قرمز هم به شکل من اون طرف قسمت خروجی اضافه میشه، 1 2 و 3. یکی دیگه از کارهایی که در قسمت ماشین‌های ورودی و خروجی به من کمک میکنه استفاده کردن از جعبه‌های دستمال کاغذی هست که الان خدمت شما نشون میدم. حالا میخوایم ببینیم که جعبه‌های دستمال کاغذی در ماشین‌های ورودی و خروجی چطور به ما کمک میکنن. همینجور که قبلا گفتیم میتونیم از اول سال از دانش آموزان بخوایم که جعبه‌های دستمال کاغذی رو که وقتی خالی میشه دور نندازن، بعد روی اون رو بیان با کاغذ سفید کاور کنن، بپوشونن و روی هر بعد اون یک عملیات و عددی رو بنویسن. مثلا روی این بعد نوشته شده منهای 7 به علاوه 5 ضرب در 3، یا اینجا ضرب در 6 تقسیم بر 3. بعد از بچه ها بخوایم که در گروه های 3 نفره یک مسابقه رو بین خودشون راه بندازن، اینطور که نفر اول به عنوان ماشین عدد ورودی هست، نفر وسط در نقش همون ماشین هست که این جعبه دستمال کاغذی رو توی دستش داره و نفر سوم خروجی این ماشین هست. مثلا عدد اول میگه 3، نفر دوم سریع هر کدوم از این بعدا رو که دوست داره نشون میده. به فرض اینجا ضرب در 3 رو نشون میده. دانش آموزی که خروجی این ماشین هست باید عدد اول رو ضرب در 3 کنه و سریع خروجی اون رو بگه. 3 ضرب در 3 میگه 9. یا حتی میتونن این رو برعکس انجام بدن. اول نفری که نقش خروجی این ماشین رو داره یک عدد رو بگه، میگه 8.
نفر دوم یکی از این بعدها رو به دلخواه نشون میده. تقسیم بر 2. نفر اول سریع باید خروجی رو که 8 هست تقسیم بر اینجا هم 2 هست، باید ببینه چه عددی رو تقسیم بر 2 کنه که بشه 8. پس میگه 16. پس این مسابقه رو میتونن بین خودشون اجرا کنن. حتی میتونن از 2 تا جعبه دستمال کاغذی استفاده کنن و به صورت ترکیبی و تلفیقی کار کنن، شبیه این کاری که پای تابلو ما انجام دادیم.